با سلام خدمت دوستان عزیزم، اشکان هستم و از اینکه ویدیوهای منو تماشا میکنید خیلی خیلی خوشحالم. دوستان عزیزم، بزرگی میگه که اونقدر تو تنهایی خودت تمرین کن و تلاش کن که توی جمع نیازی به معرفی کردن خودت نداشته باشی. خب تو این ویدیو هم میخوایم با هم دیگه با یه هالتر و 2 وزنه یک حرکت مفید برای سرشونه رو انجام بدیم که با هم دیگه انجامش بدیم. فقط حتما قبل از انجام حرکت‌های ورزشی بدن خودتون رو گرم کنید. این حرکت هم میتونید تو 3 ست یا 4 ست هر ست 10 تا 15 بار تکرار انجامش بدید. کم استراحت میکنیم. واقعا واسه ورزش کردن دنبال دلیل خاصی نباشید. باید حتما باشگاه برم یا صحبت‌های مثلا از این قبیل. راحت تو خونه هم میتونید تمرین کنید با یه جفت دمبل یا هالتر، حتی بدون دمبل هالتر. پس ورزش کنید. ست دوم رو انجام میدیم. باز یه مقدار استراحت میکنیم. ورزش کنید که هیچی مثل ورزش کردن به در سلامتیتون نمیخوره. هم سلامتی جسمتون و هم سلامتی روحتون. ست سوم هم انجام میدیم. واقعا دوست دارم کمک کنم که با ورزش کردن و دیدن ویدیوهای من یه کمک کوچیکی بشه به اینکه ترغیب بشید به ورزش کردن و کمک کنید به سلامتی جسم روحتون. از اینکه کلیپ‌های من رو نگاه میکنید خیلی خیلی خوشحالم. ممنونم ازتون و آرزوی سلامتی براتون. به خدا میسپارم.